رحیم پروداکشن ابو جمالی محمد تا بنده محمد و طالع محمد پروانوار بیسوخته در آتش فیران در آرزوی شمع رسالی محمد شکر و سپاسم بینت و عزتم خدا را پیغمبری خلق و خداوندی کبریا را به نام آن که گنج جسم و جان ساخت ز گنج جسم و جان فردا جهان ساخت جهاندار یکی پیدا بر نهان است نهان در جسم و پیدا بر زبان است زمین و جفت تا که آسمان ساخت خداوند یکی جان گفت و جهان ساخت به نام خداوندی بخشنده و مهربان به نام خداوند یکی انسان آفرید سخن گفتن را در زبان آفرید سلام دل سلام یارانی جانی سلام بر محفل و بخت و جوانی درودی ماست بیکی عاشقانه نشاط است و سرود است و ترانه دوستان عزیز مهمانان گرامی قدر همه شما را به این خاندان پیش از همه خوش آمدید میگویم خودی ما را که شما را خیر و مقدم و درود تاج بر سر میگن دوستانی مهربان خوش آمدید عزت شناس و قدردان صاحب دلان خوش آمدید شد از قدامی دوستان این خاندان چو بستان بر بستانی به خزانه دوستان خوش آمدید دوستان هر طرف بر سوی ما خوش آمدید همچون یک آبی روان بر جوی ما خوش آمدید از قدم های شما پرون رو گشین کاشانه ناری دیده تاجی سر بر توی ما خوش آمدید همه یان مهمانانی که بر این خاندان تشریف آوردن خودی برای شما را به این خاندان پیش از همه خوش آمدید درود تاج بر سر میگه دوستان از این لحظه شبچه نوزین آمده باشد به سر تخت یارستا دعوت میکنیم میگیم شاد و خندان میآید در روستا دامادی ما شاد و خندان میآید در روستا دامادی ما چپک زنان بخیزین خیش و تباران شما دعا کنیم بختشان سفید عمری دراز نصیبی شبچه و کلینی زیبایی ما مرمت شبچه نوزنین به سر تخت یارستا مرمت
هرزی بری هیچ بری هیچ ما پیش دانی که زیادمی چی میماند بس مهر است محبت است باقی شما هیچ این مهر محبت یکی توی دار است ما و شما را با این خاندان سرجم کرده است اگر تا نقشی خیالی دوست با ماست ما را همه عمری خود تماشاست آنجا که مثالی دوستان است والا که میانی خانه صحراست آنجا که مرادی دل براید یک خار بیست از آر خرماست این همان جای است که مرادی دل ما و شما برآمده است این همان محفل است که ما و شما به خاطر شاهنشاه امروزه اگر در سکینه آزادی ما تشریف آوردیم
که در این محفل زیباترین ها هستن برشان میبین. با بخت و تخت و اقبالتان مبارک، با دامادی عروسیتان مبارک. مبارک این همه شادی مبارک، مبارک خانه آبادی مبارک. مبارک بر شما نامی عروسی و داماد نامی دامادیش مبارک. با بخت و تخت و اقبالتان مبارک، با دامادی عروسیتان مبارک. باز یک بار گرچه جان توی مبارک شوند. نگم عزیزان بر شما توی مبارک شوند. عزیزان بر شما توی مبارک شوند. خنده بخت در این توی مبارک شوند. با همه تو یکیان و همه خیشان شما غدت دگلی شکفان مبارک شوند. زندگی مانندی زمین تشنه یا بست و مدام چشمه مهر در این توی مبارک شوند. قدی داماد چو شمشاد از به پهلوی روز بر این قدی سوری سمن رو مبارک شوند. چه خوش است، چه خوش است که عشق به مقصد برسد، هر دگشته زنشو مبارک شوند. سخن گفته ای ما توفه تویانده ای ما توفه فردوسی خوشگو مبارک شوند. بلی در سکی نازنی میگه سوی داماد عروسی ناز پرور خنده کن، سوی داماد عروسی ناز پرور خنده کن، با تبسم های خدا را اسیر و بنده کن. گریه و شیوه نمی زیبت به حسنی روی تو، با دلی پر از فرح یا خنده ای زیبنده کن. بکنه فرهاد را داماد با حزم دلش جیل، روت شیرین را با عشق پاکی خود شرمنده کن. روزی خود روشن بساز در زندگی چون آفتاب، شامگاهت را معطر چون مهی تابنده. پیترا فرزندوار اینجا قبول میماندن، همچو فرزند بیشان خدمتی ارزنده کن. بگم شما چه نازنین زندگی سرچشمه مهر و صداقت بوده است، یک نفس غم خوردن و یک لحظه راحت بوده است. در میان دوستان بشسته و صحبت کنان، خوردن یک بریدن آن هم غنیمت بوده است. روی دنیا عشق می‌ورزیم و عاشق می‌شویم، این همه سرچشمه مهر و صداقت بوده است. ناامیدی دیده و ناامید گردیدیم همه، بیوه شیرینیانی صبر طاقت بوده است. با افتخارش یک قرصک میزنیم، یک قرصک پرما روی صحنه هنر دعوت میکنیم سینای جمال‌الدین را. مرم از سینا جان هم آغازی تو را میخواهد، انجام نبو بلکه آوازی تو را میخواهد. از بس که میانی مردم آوازه شدی، آوازه نبو آوازی تو را میخواهد. مرحبا.